هلو. سلام، چطورین؟ خوب هستین؟ خوب هستین؟ داریم کجا میریم؟ کاسکو. یکی از خطرناکترین فروشگاه استرالیا برای خرید. خطرناکه. خیلی. وقتی میری نزدیک 700 800 الی 1000 بیشتر از $1000 خرج میکنی. نه خداییش چند وقت خرید نکردیم برای خونه. بالای 2 ماهه. خیلی وقت خرید نکردیم. از خونه قبلیمون تا حالا خرید نکردیم. هیچی نداریم. هیچی نداریم. و در کل استرالیا و بچهای کانادا، خیلی کشورهای دیگه، استرالیا، آمریکا، کانادا، همه جا بهترین جا برای خرید خونه. اگه استرالیا هستی یا میخوای بیای، کاسکو داریم. کاسکو از اون فروشگاه است که ورودیش باید کارت بزنی و ممبر باشی و سالیانه کارتشو داشته باشی، وگرنه اینجوری نیست که همه بتونن بیان خرید کنن. و ما ممبریم، با موبایلمون تپ میکنیم و میریم تو و ممبر سالیانش هم حدود 60 70 دلاره و همه چی تخفیف زده. ما کاسکو رو چندین بار براتون ویدیو گذاشتیم و هر سری بسیار دوست داشتید. الان دوباره اومدیم خرید. پدرام بودو رفته دستشویی. من اینجا رو نشونتون بدم تا پدرام بیاد با هم بریم خرید رو شروع کنیم. کاسکو رو باید وسط هفته بیای. آخر هفته قیامته و دم این صندوقی که اینجا میبینید خیلی شلوغه. ما الان وسط هفته ها سر کاریم، ولی چون کارمون تموم شد دوتایی با هم اومدیم خرید. خیلی به محل کارمون نزدیک، خدا رو شکر. بعد از کار بدو اومدیم خرید کنیم و شما رو در کل خرید امروزمون هر چی برای خونه می‌خریم با قیمت و همه چی در جریان خواهیم گذاشت. دنبال من میگرده استاد. برای بار دوم بود که داشتم میافتادی؟ داشتم میرفتم واسه خودم. چرا؟ نمیدونم، جای خیس لیز می‌خورم، میدونی؟ آها ببینم. آره این کفشا لیز می‌خوره. بعد داشتم میافتادم. پدرام یعنی همه چی تخفیف خورده. یه جوری داشتم می‌خوردم زمین که همه جام گرفت، نخورده زمین. خب خوبه، حالا سالمی. خب چی بخریم؟ آقا چی بخریم؟ من از کنترل امروز خارجم. امروز میخوام هر چی دیدم رو بخرم. یعنی من کاری به این یه جارو برقی برداریم فعلا. برو جارو برقی میخوام چیکار؟ جارو برقی خوبه، کونیکاله. چی میگی؟ برو کونیکال چیه؟ نکن چه خوبه، خارجیه. نمیخواد. 200 تا تخفیف زده، خوبه، خوشگله. جارو نمیخواد. بچه یکی بیاد شوهر من جمع کنه. من امروز میخوام هر چی پول دارم. نکن من رفتم مانیتورم پس دادم، الان پول تو حسابم. میخوام همه رو خرید بزنم. در داغون کنم. در طلا نمیخواد. خب وسایلی که میاره واقعا با کیفیتن، خیلی با کیفیتن، خیلی خوشگلن و خیلی خوش قیمتن. این بالش اینجا رو 38 دلاری که شما بخواید جای دیگه بخریم بعد خیلی بهش پول بدین. ما همیشه لباساش و وسایل خونه هاش و اینجور چیزاش هم پدرام بذار زمین آبرو ما رو نبر. میدونم خوبه. میدونم 399 دلاره. 500 دلار 200 دلار تخفیف زده. آره. تی خوبه داشته باشیم. نمیخوام. چرا؟ شارژی یا با برق کار میکنه؟ شارژیه. خوبه ولی یه برندی قراره با همون همکاری کنه برامون از این جاروهای اینجوری خودش راه میره. اسمش چیه اونا؟ بفرسته به زودی از اینا. یه برندی هست با همون قراره همکاری کنه براش ویدیو بگیریم. اینا به اینا چی؟ روباتیک. جاروی روباتیک. آره همچین چیزایی. خب الان چی میخوای؟ چرا اومدی اینجا؟ وسایل خوردنی میخوای؟ میخوای واسه موام یه دونه از این سشوارای دایسون بخرم؟ پدرام جانم میشه جدی باشی؟ وسایل خونه خوردنی میخوای؟ مبل تمیز کن نمیخوای؟ 169 دلار. چرا؟ این چیز بخارشوره میخوایم ولی اونقدر نه. مگه چند وقتی بردم مبل تمیز میکنم؟ مبل ما خیلی کثیفه. از جاری قرض میگیرم. ببین دوباره وسایلش اینجا هستن. پدرام مثلا صندلی کامپیوترشو از اینجا گرفته. این پنکمون رو ما از اینجا گرفتیم. آب میپاشه. بسیار پنکه خوبیه این. ما اینجا خیلی خرید کردیم وسایل خونمون رو. همه چی نداره ولی چیزایی که داره خیلی خوبه. هر چی داره رو ولی شما میخواین. آره همه چی نداره ولی شما هر چی داره رو میخواین. چون برندای خیلی خوبی میاره. خیلی. مثلا من همزن رو نباید بگیرم که باهاش خمیر پیتزا درست کنم. داری اذیت میکنی. میخوای تو ویدیو بگیری من بخرم؟ الان داریم همین کارو میکنیم. میخوای من اذیت میکنه بچه‌ها، واقعا اذیت میکنه. دوست دارم شوهرمو بدم یه شوهر جدید بگیرم. در کریسمسی که گذشت من توی مغازه کار میکردم، الان تو شرکت کار میکنم. بعد بهتون بگم تخفیفات آخر سال مالی که الانه خیلی بهتر از تخفیفات
کریسمس و نیویر و باکسینگ دی و این داستان هست. قابلمه نمیخوای؟ همیشه آخر سال مالی خیلی تخفیف میزنن. من بهتون میگم هر وقت پگا رو گم کردین توی سبدی و پیداش کنید اینجاست. چی بله. دوباره تو سبد میجولی؟ خوشم میاد از سبد. از سبد حالا همین تو سبد گرونتر از این باشی بازم سبد رو ترجیح میده. من مام بزرگم میگفت هر وقت براش کادو میخریدیم، تولدش، سال نو، عید دیدنی اینا، میگو ننه جان رفتی اینو از سبد برای من سوا کردی. اصلا سبد ببینم خدا خب رحمتش کنه. از این پیرانا میخری واسم $34 خوشگله. نه بریم سراغ سبد. خب بریم لامپ چی داره؟ روز خرید خونه بریم لامپ چی داره؟ نمیخوام بابا من لامپ میخوام. من میخوام لامپ بزنم تو دستشویی. گیر داده دور تا دور خونه، تو حیاط، زیر این ور زیر اون ور. خونه باید روشن باشه مثل هست که دلت. راه میری یهو آفرین خودش الان روشن همه اینا میشه. که میای روشن میشه. گیر داده کل خونه رو نورانی کنه. خوبه دیگه درستش همینه. نه این تو کمدیا نمیخوای واسه کمد بزرگت؟ این آره. نه لکه اینجوری میری جلوش روشن میشه. الان جلوش یکی رفته حالا روشن بعد شده. چیز کنیم شارژش کنیم. آباجوری بغل تخت نمیخوای؟ نه گلم نه. من اومدم اینجا خرید کنم. بابا خرید خونه گوشت مرغ نداری. من خب اینم خرید خونه است واسه تو خونه است دیگه. چیه اون الان برداشتی؟ این تی دست بلنده. کجا رو میخوای تی بزنی؟ سقف خونه رو از بیرون. نمیخواد. مستاجریم. دلیل نداره اینقدر تی بزنی. خب از این زیپ تای‌ها بخریم دیگه زیپ تای نیاز داریم. اون همه اینو باهاش کجا؟ دست و پاتو میبندم دیگه ازت راحت میشم. نه خودم میذارم میرم. خودت میذاری میری. بله. بیا سر دریل بخرم پس. آقا اینو نگاه کن مگه میشه اینا رو ببینی نخری؟ خدای این همیشه تو کاسکو همینطوری میکنه. بعد همه جا میگه پگا خرید میکنه. کاسکو من خرید ما این رو میکنم. داریم توی کمپ با خودمون میبریم تو طبیعت. پروژکتور میشه ها. این هدلمپ ها هم داریم. چقدر ما از اینجا چیزی داریم. آها خیلی. میخواستم کپسول اطفای حریق بگیرم چرا؟ واسه تو ماشین. خدای نکرده تو من یه ماشین. دونم بر تو خونم بد نیست. آره یو خدای نکرده تو ماشین بد. خیلی اتفاقش سخته اگه همچین چیزی بیفته ولی نمیدونم لازمه یا نه. نمیدونم الان $45 به این بدیم یا ندیم. پس فردا وقتی ماشین خدای نه نکرده. پیاده میشیم فرار میکنیم. بیمه داریم اینجا. راست میگی. اینجا ماشین منطقی بود باشه. از اونجایی که خودمون نسوزیم چیز بخوایم. بچه فقط واسه اینکه پوز بدم در یکی از ویدیوهایی که براتون گذاشتیم اومدیم اینو خریدیم. این باتری کمپمونه. با این میتونی بری کمپ سشوار روشن کنی. فقط ببینیم ما در یه 900 حرکت واسه برق کمپ چقدر هزینه کردیم. 999 تا $1500 پول اینو دادیم. سولار هم خریدیم برای کمپمون. همین سولار چجوری ما رو تونستیم این کارو بکنیم؟ ما نمیدونم چرا برای کمپ اینقدر هزینه کردیم. برق مهمه. خیلی. چقدرم کمپ هایی که رفتیم خوش گذشت با امکانات عالی. چیز نمیخوای؟ سراحی نمیخوای؟ سراحی میخوام ولی اینقدر گرون بعد اینقدر زیاد. 2 تا سراحی معمولا یه جایی که آدم داره. میکنی میشینی تو خونه خب اینو میزنی به برق. خب. این سیمه رو از این ور میزنی تو شارژر موبایلتو میزنی شارژ میشه. نه میدونی معمولا به یه لوکیشن آدم اینقدر نمیزنه. 3 تا 4 تا میزنه. آدم 2 3 تا از اینا میخواد. ببریم. من رفتم. من اصلا با تو دیگه صحبتی ندارم. از خودت در اومدی. بلوئر نمیخوای؟ نه از خودت در اومدی ببریم. چمنزن نداره. ما هنوز چمنزن نداریم. این لاین بغلی شاید داشته باشه. الان اومدیم گوشت مرغ بخریم دیگه. یخچال بابا خب این بخریم. گوشت مرغ تو گاراژ اینو نمیخواد چادر بذاری روش. نه. اینو بذاری این بغل $80 تخفیف همه 240. وسایلمون تو خونه جا شده نمیخواد بذاری خب تو من گاراژ. میخوام روش شبا نمیخواد. از دستت فاصله بگیرم. نه چی تی میخری نمیخوای؟ واسم روغن موتور. ما اینجا چی کار میکنیم واقعا؟ خب بعد ببینیم چی داره. خدای نکرده شاید چیزی از همه دست اینا رو دادیم. حفظی. سر تی نمیخوای مثلا؟ نه. وای حاجی اینو واقعا باید بخریم. برای چی؟ ماشین شستن. ماشینمون رو دست بزن آروم خرابش مطمئنی نکنیم. برای ماشینه؟ آره یه واش اندروید اینقدر منو هول میکنی که من چی کار دارم؟ دست میکنی این تو قشنگ ماشین میشوری بعد به این خوش میکنی. آره. 30 بخر $30. آخه حوله خوشه میخواد ماشین بیچاره. آره بگیرش بگیر مشکل نداره. بالاخره ولی من میتونم تیشرت قدیمیای تو رو به اون صورت دستگیره بدم بری باش خوشم ماشین. میاد فقط از من تیشرت های تو همه خراب شده مال ما همه نو موندن. بالاخره موفق شدم این مرد رو از قاطی نون رفت نمیخوای؟ لوازم خونه نداریم. 2 تا بگیرم $8 از همه جا قیمتش بهتره. داریم.
پر توی یخچال. از این لوازم خونه در بیارم بیام توی غذای خونه. خب اینجا همه چی از فروشگاه‌های دیگه ارزون تره. مثلا اینو شما خیلی همکارای من میخورن. آره اینا روش بازش میکنن. یارورم اگ بندیکت هم رو اینا درست میکنن دیگه. واقعا؟ آره تخم‌مرغ می‌ریزن روش، بعد روش سس مایونز می‌ریزن، مایونیز. این نونا هر بیرون یه دونش $7، اینجا دو تاش 7.49. آره. نونا بیرون گرونن، اینجا ارزون تر میده. بیرون یعنی بقیه فروشگاه دیگه. و خیلی از آدما اینجا نمیان چون حجم وسایلش بالاه. مثلا پیاز می‌خوایم پدرام، تا اینجا این پیاز بردار. امکان نداره پیاز بردارم. پیاز می‌خوایم، سیب زمینی هم می‌خوایم. خودت گفت دیروز نمی‌خوایم که سیر نمی‌خوایم؟ پیاز خراب شدنی نیست که. مکزیکو سیر مکزیکی نمی‌خوای $8. نیم سیر کیلو؟ بد نیست، سیر دوست دارم ولی سیر فریزری هم داریم. یه نکته دیگه بهتون بگم، ما اینو دفعه قبل خریدیم، هنوز تو یخچالمون داریم، به شدت خوشمزه است، همش آجیل و این داستاناست، خیلی مقویه، همش نوشته که چقدر نمیدونم فلان داره و اینا، البته که مطمئنا شکر و اینا هم داره. این همه دسر مسراشه و این من این شبیه نون پنجره‌ای ایرانه. خیلی خوشمزه است. خیلی از بچه‌های ایرانی اینجا میخرن اینو، خیلی خوش، دقیقاً حالت بافتش و اینا این همون نون پنجره‌ایه. چی میخوای؟ من اینو میخوام، این دفعه قبل خریدم خیلی خوشمزه بود، با چای خیلی خوب میشه. آره میخوامش. 3-4 تا بیشتر نمونده. آره میتونی یه چیز دیگه این سری بگیری. چیز دیگه ای داره؟ نمیدونم، نگاه کن ببین چیز دیگه داره که بتونیم توی یخچال بمونه. این خیلی نگاه خوبه کن مثلا ایناش خیلی بزرگن دیگه. مسئله کاسکو اینه. خیلی بزرگ نیستن که دوتا گاز کلا دیگه. فکر کنم این کلا خیلی هم خراب شه. تو فریزر میخوای بذاریم؟ فریزر بوی فریزر میگیره. یه بار درش بسته باشه بوی فریزر نمیگیره. این چیه؟ وافل مستر. اینو مثلا نگاه کن، یه خانواده میتونن اینو بخورن. حجم چیزایی که داره بالاست ولی خب بهترینه دیگه، واقعا خوشمزه است. با شکم گرسنه مردم میاری خرید. آیا این چقدر جالبه. براونی نمیخوای؟ چی چقدر جالبه اون؟ جالب بود. اینو بگیرم؟ من خیلی فنش نبودم، خیلی سالمه ولی خیلی سالمه. آخه خیلی هم خوردیم یه بار، دوست دارم عوضش کنیم با یه چیز دیگه. مثلا این یکی بهتر نیست، یکم خشکه یا خیلی شکر داره. بغلی چی؟ این چیه؟ خب این پیاز رو ما میگیریم و قیمتش میشه چقدر؟ پیازمون شد 9.99 و پدرام گذاشتش توی ترولی. سیب زمینی هم میخوایم پدرام. سیب زمینی پیاز اینجا میگیریم، حجمش زیاده میدونم ولی خب خراب نمیشن، مخصوصا الان که هوا خنکه، هوا هم گرم شد میذارم توی یخچال. این یکم بنفشه. بنفشه؟ اون وره فکر کنم. سیب زمینی هم 11.49 و حجمش هم که همونجوری که میبینید همینقدر بزرگه. موز که خیلی هم زیاده، 1 کیلو و 400 گرمه، 5.99. موز همه جا 4-5 تاش $4-5 ولی اینجا حجم بالا خیلی هم میمونه. سیب قرمز اینجا هست. کی سیب قرمز زرد برمی داره؟ چقدر سیب رنگای مختلف داره. اینو بگی چه سبزیه، ولی من واقعا دلم سیب زرد میخواد، نمیدونم سیب چرا. زرد سفت نیست آخه. 9.99 چون تخفیف خورده. دست میدم. سیب زرد تخفیف نخورده عشقم. سیب زرد $15. او بذارجش بابا، بذار سیب زرد دلت نخ. الان دلش دیگه نمیخواد. اینو برمی‌دارم. چه فرقی داره سیب؟ حالا اینم یه ورش سبزه، یه ورش زرد، یه ورش قرمزه. خدای من. $16 پول 4 تا سیبو بدم. برو بردار. مطمئن همین بود؟ بله، تخفیف خورده. از کجا مطمئنی؟ نمیدونم. ما یه سالاد داریم بهش میگن سالاد بادها، که این سالاد شما میخورین پگو واسش ممنوع اینو خوردن. پر از چیزای باد هست. چرا من پرباد و گوزو جلوه می‌کنی؟ نه اینا هر کی بخوره باد میزنه. خب چرا تو مثلا من آخه نمیخورم بینا رو. میخوری؟ من عاشق اینا. خب بس بخور. نه خونه درست میکنم بهتره، ولی اینم داره سالاد سیب زمینی و تخم مرغ و اینا. چقدر جذابه اون. خیلی جذاب، مخصوصا ما که الان گشنه هستیم. منم خیلی گرسنه‌ام. میخوای یه دونه بگیریم بخوریم؟ کدوم اینو؟ مثلا من اینم خیلی جذاب به نظر میاد. سی فود سالاد هم داره، اینم من دوست دارم. کن توش میگو اینا داره.
اصلا جذابه. $9 هم از کلش. خیلی جذابه نظر من. کدومو چنگال بگیریم؟ داری؟ میتونی همشو بگیری به مرور برمی‌داریم. میخوریم. این خوبه، اینو برداریم. بهتر از چیزای دیگه این است. زردم باحاله. این- روستد ویجیتابل کوکوس. کوسکوس. کوسکوس. این چه اسمایی آخه واسه چیزاتون چقدر میذاری؟ خوشم میاد از این کارهایی که میکنه. یعنی واقعا دمت گرم. این سالاد بادها رو هم دوست دارم. تو مسخره میکنی نه ولی امتحان کنیم ببینیم ولی چیه. خیلی چیزای بادی خوبی داره. قشنگ میخوری و تخت از زمین جدا میشه. از زمین فاصله میگیری. از زمین فاصله میشه قالیچی حضرت سلیمان. زشته. کل این فضا رو میبینید؟ کل این فضا گوجه است. انواع گوجه های نوع اول. گنده، گوجه های گوجه یکم بزرگ، جعبه‌ای. گوجه جعبه‌ای، گوجه های کوچولوتر، رنگی، اینجوری، حتی کوچیکتر و حتی کوچیکتر. من هیچ وقت فرقش رو نمیفهمم ولی ایشالله که یه فرقی داشته باشن. اینجا هم یه یخچال داره که یخچالش در حد فریزره واقعا و یخچاله. شما تمام میوه‌جاتی که نیاز دارین رو اینجا میتونین بگیرین. قارچ 6.99. ببخشید من قیمتی یادم میره، شما ویدیو رو پاز کنین ببینین. همه قارچا رو داره. فلفل دلمه داره اندازه کله من. فلفل هالوپینو پیدا برداشت. بادمجون نمیخوای؟ بادمجون اصلا حرف زدن نه یادش نه رفته. بادمجون نه سرده. آره چون الان سرده نمیتونه حرف بزنه. از این سالاده میکسچر آماده داره. مثلا میرین $4 30 برابرش داره $10 ولی این چون خراب میشه پگاه اینا رو میگیره. خیلی زود خراب میشه. این نه برام خراب نمیشه، زیاده، 2 نفر نمیتونن تموم کنن. منظورم همونه. یه وای. پس کله من یه بادی زد آی. که انگور نمیخوای؟ عجب نه. انگوریه. چرا انقدر سرده؟ خیار کوچولو نمیخوای؟ نه خیار خوب نگاه کن. خیار خیلی، یه بار گرفتم زیاد بود، خیلی زیاد تموم. بود. آره زنجبیل زنجبیل $19 گرونه. وی زشت. این چه صدایی در میاری؟ سرده. این برم بهتون نشون بدم. توت فرنگی داره. 2 جور توت فرنگی $25. 1 کیلو 200 گرم توت فرنگی $25. شاتوت داره. شاتوت خوب، شاتوت درکه $18. ردبری $19 و گیلاس $24. ما اینجا مثل اینکه چیزی نمیخوایم. بلال خوبه. بلال باید از این بلالا رو میذاریم تو چیز مایکروویو و بسیار خوشمزه و مفیده. من اینم برداشتم اومدم بیرون چون دیگه واقعا سرد شد. این همینجوری داره برمی‌داره. علفیجات باشه همه جوره پایش من. بیا. آره چیزی نیست. بیا. خیلی سرده. چقدر سرده. وقتی از این یخچال میای بیرون سری میره دم فر که گرم شه. برای تولد یکی از همکارام از این چیز کیک ها خریدیم. چیز کیک بهترین چیز کیک که توی زندگیم خوردم. اصلا عجیبه متاسفانه. بچهای استرالیا بشتابید چیز کیک بخرید. واقعا خوشمزه. اصلا این کیک ها رو نگاه کن. بعد اینجا کیک تولدتون هم میتونین سفارش بدین. رو چیزایی به این بزرگی براتون مینویسن. فکر کنم 30 خورده $. و خوشمزه که بهتون میگم. برات از لحاظ ارزش غذایی آشغال آوردم. خب چرا اون داری میخری؟ واقعا نخرش. خیلی خوشمزه است. میدونم. پرشکر. میمیریم. بذار سر آشغال جاش. ترین چیز تاریخ نه دوناته. واقعا همونجوری که من دونات. گفتی اون نخر، اینم تو نخر. دونات آشغال ترین چیز تاریخه. همیشه با خودتون نخر. مرور کنید. آفرین. آب و شکر. این مثلا خوب اینو میخوای بخریم. این جذابه. این یه باری که خریده بود توی این کم خوشمزه است. مهمونی‌ها همه خورد. چیزای مختلفش هم داره. همین خوشمزه است، همین آره. خوشمزه است. هم سینما رول داره، مربایشو هم من دوست مربایی داره، ندارم هم ولی آره. این واقعا بذار. چیز این خوشمزه خوشمزه است. $14. اینو با کمتر آشغاله. آره. ایشالله که کمتر بازم آشغال نگاه بشه. کنید 2 سال ما میایم کاسکو، این میزا به همین ترتیب با ایناست. آره ولی این میدونی این چیز دیگه اینا نمیزنه. این دابل چاکلت کوکیزا خیلی معروف شده. بسیار میگم این 6 تا خفنه. $15 ولی یه دونه‌شو باید 5 نفر خب بخورن. کوچولوتر هم داره، یه اینجوریش هم داره. آره. خب من این دوست دارم ببین الان من و بخرم. پدرام اگه اینو بخریم واقعا مثلا یه هفته اینا رو بخوریم این 2 تای دیگه میمونه و بذاریم یخ فریزر. من خیلی فریزر میذاشتم یه زمانی. ما اینا رو ولی میخریم بیشتر وقتا. این کیک یزدیه. قشنگ ما رو میبره به سمت کیک یزدی.
میذارم تو فریزرم خوب میمونه و خداییش خوب اینم میمونه. نون ساندویچی یه زمانی من و پدرام میخوام بگیرم بگیریم، آره بگیریم جذابه. برای سر ساندویچ کار. اونم خوبه. اینجوری اینم خوبه، می‌بریدیم. این سفترش رو نگاه کن. این خیلی خوشمزه تره. نه دهن آدم پاره میشه. خب اینو بخواین خوشمزه تره به نه خدا. این نونه خوبه. به خودم اصلا میگیرم تو بخور. نه خب من ولش. نمیتونم. خمیر لاشم خیلی زیاده. نه یعنی ساندویچ درست میکنی. این خوبه، نگاه کن. اینو درست میگی. پدرام اینجوری میبرید با کالباس و بساط. از این ساندویچ ایتالیایی که رستورانا بهتون میدم، پدرام خیلی خوب درست میکرد. اینجا دیگه حوزه اختیارات پدرامه که چه گوشتی بخریم. از لحاظ گوشت در استرالیا بازم بهتون میگم فقط کاسکو، فقط. یعنی اگه این ویدیوهایی که ما ازش تا الان گرفتیم و ببینه باید یه چیز رایگان به ما بده. ما همیشه گوشت مرغ از اینجا میگیریم و گوشتاش باهات صحبت میکنن. همه چی هم داره، گوساله، گوسفند، نمیدونم خوک، همه چی داره. نگاه کنید. بعد خیلی حجم بالا. نگاه پدرام کنید. میخواد خودش بگیره. تاماهاک استیک رو ببین. چند الانی؟ $110 ولی 2 $110. کیلو و 600 گرم. اینو وای خدا. چه یه گوشت جالب. بگیر. حلاله. من تا این برچسب این رو ندیده بودم. خب خیلی براشون مهمه. خیلی از ایران بیشتر براشون مهمه. این اینجا مثلا گوشت. نگاه کنین، اگه شما استیک خور باشین، این با کیفیت ترین استیکی که تو لاکچری ترین. چقدر قیمتشه؟ کیلویی $59، 3 کیلو خورده $220 ولی گوشتیه که باهاتون گوش حس گفتگو نمی‌کنی میکنه. گرون شده؟ گفتگو میکنه، صحبت نمیکنه. گفتگو تمدن این ها. ور گوشتای لاکچریشه. بیا این ورم دور بزنم. من یه اسسمنت یعنی اولیه ما کی بکنم. میتونیم از گوشتای لاکچری خرید کنیم؟ ما کی لاکچری میشیم؟ خدایا کی ما رو لاکچری میکنی؟ $300. این هر کدوم اینا $300. امروز بالای 1000 تا هستیم پدرام. این بیف چاکه نگاه کن، ولی مثلا بیف چاک داره واسه خورشتیه. این بعد اسلو کوک بشه چون چاک جای کم چربیه، فقط بعد اسلو کوک بشه. 8 کیلو گوشت $160 و شما هیچ وقت همچین گوشتی رو نمیتونین. من خیلی وقتا وسط دفعه قبل از اینا گرفته بودیم، من خیلی دوست داشتم طعمش و همه چیشو. زیادم بود قشنگ. هر یه بسته‌اش، یعنی هر یه تیکه اینطوریش به من و تو استیک میداد اگه گرد باشه. به نظرم یه استیک درست کنیم. نظر منم با نظر تو دارم دنبال همون میگردم. یه استیک خوب درست کنیم. پدرام از اینم خریده بودیم اون سری، خیلی خوب بود. گوشت خورشتی. آره اون گوشت واسه خورشت خوبه. چرا اونوری $200 اون وقت این با این عظمت $61. خب چون اینا نگاه کن، اینا مثلا گوشت بیچربیه که خورد میکنه قیمه‌ای میریزه تو خورشت. حالا با اون آب گوشت هم درست کردیم بد نشد. خوب نمیشه، خشکه، گوشت خشکیه. خب. بعد طول میکشه درست شه چون که جای بیچربیه. خب. حالا بیام اینوری دوباره یه چرخ بزنم تا شما. حالا نمیخواد الان بگو اونوری چرا $220 بود. آه خدا. چرا اینجوری میری؟ چرا اینجوری راه میری؟ انگار من دزدی. دور این بساط گوشت 3 دور طواف کردیم تا الان. هر چی میگیری بگی فقط گوسفندی نگیر. یه چیزی پیدا کردم به کار ما میاد. نگاه کن. 4 کیلو گوشته. خب ایج دراید شده است، بسیار ماربلینگ خوبی داره، نیویورک وکپک عالیه. ببخشید ماربلینگ چیه تطوریه؟ یعنی این رگه های چربی رو میبینین تو، باعث میشه که استیک وقتی درست میکنین استیکتون آبدار باشه. خب بذارش بالا اون کنار. این $160. خب همین الان سبد پر شد. اینو میگیرم، اینم میگیرم، یه دونه واسه خورشتی هم میگیرم. آره. میخوای خورشتی گوسفندی بگیریم؟ الان اون استیکیه؟ این استیکی. میخوای خورشتی گوسفندی بگیریم؟ خورشتی ما خیلی خورش نمیپزیم. چی میپزیم؟ خورشت خیلی تو میخوای این خونه نمیپزیم. مثلا قرمه سبز و اینا میخوام الان اون درست خوبه دیگه، کنیم، اون خوبه. گوسفندی بگیریم. نه گوسفندی دوست ندارم. خیلی گوسفندیش بو میده اینجا. بو نمیده. بیشتر از ایران بو میده. همینو بردار. خوب میپزن، مشکلی نداره، طعمش خوبه. حالا بیا اینم نگاه کن. دفعه قبل ما اینجا یه جعبه گرفتیم این خیلی خوب بود. که این دفعه قبل شیشلیک و گرفتیم. اینا هم داشت، استیک هم داشت، ولی من استیک اینو اصلا دوست بابا نداشتم. این شیشلیکی. شیشلیکش دوست داشتم، استیکش دوست نداشتم. ناکن این مثلا
لم شولدره، یعنی اینو کلش میتونی بذاری رست شه. واه پل شد دوباره. جاتون خالی، ما قش بودیم کباب بز بهمون میدادن، خیلی کباب خوشمزه‌ای بود. این گوشت بز هم داره، خیلی هم قیمتش هم خوبه، کلا $34 2 کیلوش. خوشمزه میشه. چه این رنگیه؟ گوشت بز گوشت چربیه دیگه بابا، خوشمزه. نگاه کن. به نظر من بخوریم یاد قش میافتیم یا نه؟ کباب بزنیم خوشمزه کوچیکی کوچیکی. الان اونی که خریدی نمیشه باهاش چنجه درست کرد؟ کی؟ نه اون واسه چنجه نیست. اون قلمبه نخریدم. خب الان چنجه ای کدومه؟ چنجه ای. همچنان ما درگیر گوشتیم. چون اونی که برداشتیم کافی نیست. خب مرغ برمی‌داریم، سینه و فیله. خدا رو شکر بالاخره من موفق شدم پیگا خانومو از رونخوری به سینه خوری. آره. پدرام انقدر اصرار من رون دوست ندارم، ما تغییر مزیقه دادیم. این $20 کلش با هم، خیلی هم سنگینه. اینم $33. یک عالمه فیله است، یعنی نزدیک فکر کنم 10 تا بسته میشه. من قبلا بسته بندی کردم. این نگاه کنید $20 پگا اشتباه گفت. $20 این $20 این $33. هم $20 گفتم. 1.6 گرم وزنشه. خب میخوای یه دونه دیگه هم برداری؟ نه کافیه برای الان. یکی از اسپشیالیتیزی های کاسکو ماهیه. واقعا الان این $77؟ بله مفته به قرآن. واقعا مفته. یعنی شما میتونی گوش نخری 1 سال ماهی بخوری. و چه ماهی؟ ماهی سالمون نروژی عالی. بگیر، من میگم بگیر که، ولی امروز دیگه نمیتونیم همه رو درست کنیم. بذار میگیریم، بذار درست میکنیم. بگیرم؟ بگیر. ماهی هم بگیر. از این ماهی ها نمیخوای؟ بعد اینو بهتون بگم بچه‌ها، برای اونا که ویدیو قبل رو ندیدن، همین ماهی رو بریده به اینجوری میفروشه، به این صورت میفروشه $42. فقط 4 تا تیکه است. ولی پدرام از این ماهی که قیمتش $77 نزدیک مثلا 15 تیکه در میاره. خیلی تیکه در میاره. اینجوری به صرفه تره که بخرید تا اینکه ما میتونیم اسلایس شده بخرید. الان من اینو بخرم فقط میتونم بذارمش توی فریزر رو قشنگ بسته‌بندی کنم، ولی این کار داره، خونه کثیف میشه ولی میارزه. اینجا سونای خوش میفروشه 1900 تا، دوباره گلدون، خاک گلدون، زغال، اصلا همه چیزای عجیب غریب جذاب و همینجوری بعد راه بری و عشق کنی. پدرام عاشق این آتیشه شده بود، منقل آتیش، خیلی اینو دوست داشت. الان دوباره ببینه به این گیر میده و فرق داره. خب این سوسیس رو حتما بگیرین. کجایی بود پدرام؟ این اسپانیشه ولی آلمانیش هم داره، اونم خیلی خوشمزه است. تخفیفم خورده، عالیه. میدونم سوسیس چیز خوبی نیست ولی عالیه برای از اینا واسه هات داگ هم اینجوری آبپز میکنن. آره دوست نداری؟ اونم چیز خوبیه. چرا؟ آره منم دوست دارم. که به خودم صبونه ای آره. سر کار میبره. این چیه؟ این چرا باحاله؟ سینه بوده. من از اینا میدونی که میتونم تو کامادو درست کنم. ایران می‌خریدیم پاستا درست می‌کردیم. آره من میتونم خودم درست کنم. خیلی خوشمزه‌ن، یعنی یکی از اونه که خوشمزه ترین چیزاش. مرغم متاسفانه هیچی نداره. آره اینجا هم که مرغای پخته رو میفروشه 7.99. اینجا هم دوباره یه سری غذاهای آماده داره، سالاد و این داستانا. خیلی خوشمزه‌ن. خورده؟ مال امروزه. برای تو سوپ خیلی خوبه. تاریخش رو باید چک کنی. واسه تو سالاد اولویه، تو سوپ، تو همه جا خیلی خوبه. تخفیف زده بذارم شک میکنه. خب بیا اینور ببینیم چی داره. اینجا میگو داره، این میگوش هم خیلی خوشمزه‌ن. یه بسته میگو $40. ولی میدونی قشنگی چیه؟ که قشنگ از وقتی ما دفعه اول اومدیم کاسکو تا حالا متاسفانه قشنگی نیست. البته تا حالا همه چی انگار 50% گرون شده. آره قبول داری همه چی خیلی همه گرون چی شده. گرون میشه. دلم پنیر میخواد، یه دونه خونه داریم. پارمزان ریگوریانی بعد بگیریم. پارمزان اینه پارمزان اصلا. بله. خب این خیلی بهتره. اینو خودت رنده میکنی و کیفیت خیلی بهتری داره. نه ما رنده پنده نمیکنیم، ما فقط میخوایم یهو بریزیم روی غذامون. تو نمیخوای، من میخوام رنده کنم. نه خوردشو بخر. از پودرش که رو غذا میریزیم خوشم میاد. خب با رنده پودر میشه. 3-4 تا از اینا خونه داریم. این درسته. پارمزان ربطی به چیز دیگه نداره. میخوام اونم بگیرم اینم بگیرم. نه یکیشو باید بگیری، اونو بگیر. به همین راحتی ما کوتاه میایم. من همیشه کوتاه میام. در جریان باشین. اینا پنیرن، چقدر جذاب. پنیراش هم خیلی خوبن.
این پنیرها هم واسه پیتزا خیلی خوبن. اینا هم که دوست داشتی. آره اینو دوست داشتم. بده که دیگه بگیرم. این پنیرها رو من می‌خوردم همینجوری پنیر چیز خوبی برای روی خوردن. سالاد با چیپس همینجوری خالی خالی. پنیر چیز هم می‌خوایم برای ساندویچ از این ورقه‌ای. اینجا نیست. اینجا هم قسمت ترشیا، زیتون، ترشی گوجه که داخلش پنیره. چه چیزایی اینا دسر. اگه مهمون داشتی دسر، منظورم چی بهش میگن؟ بگو پدرام. به اینا چی میگفتن؟ هموس؟ نه یه اسمی داره. دیپ آره. دیپ یادم رفته. این چیه ننه جان؟ این چیه ننه؟ این هم آره. رد کپسایسینش هم خیلی خوشمزه است. یه هموس پاتیل داره. هموس میگیری چه روغنی بسته روش. اصلا اوه خدا. چیزای عجیب غریب خیلی. این چیه؟ کرامبل اپل له شده. میذاری اپل له شده واسه کیک. بستنی کیک. بستنی بعد این سری بگیریم. نمیدونم چرا دلم میخواد بستنی بگیرم. این دسرش رو دفعه قبل گرفته بودیم، تیرامیسو ایتالیایی. خیلی خوشمزه قشنگ است. نوشته ایتالیایی. قیمتا هم نشون میدی بچه‌ها با قیمتا آشنا باشن. 17.99. نظر شما در مورد ماچا چیه؟ من نظرم خیلی منفیه. ماچا من دوست آره. داشتم. من اصلا فکر می‌کردم اصلا دوست ندارم ولی دوست داشتم. این پنیرها خوبن. بیا. پنیرها اوکی. یکی از همکارام خالی خالی سر کار اینو میخوره. کرانسکی میخوره سر کار. واقعا خالی خالی اینو میخوره. یه بار به من تعارف کرد، خوشمزه بود. میخوای بگیریم؟ بعده ها چیز خوبی نیست. تختم خورده. بگیر. من کاری ندارم. من بگیر. نیست چیه چیز شده است، پروسس شده است، چه گوشتی هست، ولی خب خیلی خوشمزه بود. یه بار به من داد از این سوسیس دودی تورایی که تو ایران میخوردیم، بعد همینجوری نپخته هم میشه خورد. میدونستی نپخته میشه خورد؟ بله کلا سوسیس کالباس نپخته میشه خورد. پیتزای نیمه آماده، لازانیای بذار تو فر، حتی برنج انقدر میکس با مرغ و این داستانا، حتی اینایی که مکن چیزن، مک چیز داخلش پنیر داره. اصلا همه چی دیگه، همه چی. یعنی آدم بعد ماه یکی دو بار بیاد اینجا خریداشو بکنه. این چیه؟ چیکن بمب مرغ. این هم چیزه گارلیک برده، نباید بد باشه. نون سیره. نون سیره رو دیدی پدرام؟ ها؟ نون سیر خب جالبه. آره اونورم داشت دیگه. نه این فرق داره، یه مدل دیگه است. این فریزریه دیگه. از اینا که سرخ میکنی توش چی داره این؟ بعد توش اسپرینگ روله، بعضیاش سبزیجاتن، بعضی پورکه. داخل این پورکه نون اینجوری که داخلش سبزیجات داره، بیشتر هندی‌ها میگیرن. اصلا از این عالمی که وجود داره هر چی بگم کم گفتم. خورشت باتر چیکن آماده، خیلی هم خوشمزه است. ولی ما معمولا غذاهای آماده رو نمیخریم خیلیاشو. خب ما چند روز پیش اینجا بودیم و تخم مرغ و شیر میخواستیم. چقدر آقای جمع جور شده رفته تو. فقط شیر و تخم مرغ اینجاست. اینجا هم وسایل شوینده، همه این مواد بهداشتی که ما هیچی ازش نمیخوایم. من اومدم فقط بهتون نشون بدم که چیا داره. دوباره اینجا شوینده و بهداشتی و مایع ظرفشویی و این باش لباس میشوریم. ما خریدیم از این، خیلی دوستش داریم، خیلی ازش راضیم. دیگه اینجا هم غذای حیوانات. میریم سراغ خشکیجات، یعنی از میوه و یخچالی در اومدیم توی خشکیجات. یه چیزی رو خیلی داری نگاه میکنی. فهمیدم پدرام عاشق مانستره. این نوشیدنی اسمش مانستره، انرژی درینکه، 90% هم قنده. بهتره خیلی نگاه نکنی، سینه زنان بگی و بری گیز کنان. مثلا ردبولی که تو ایران این اواخر، من یکی از دوستام ایران بود، خیلی معتاد ایران بودیم، معتاد ردبول بود. کوچیکشو میگرفت هر روز پس از دیروز گرون. یه لایف استایلی داشت، سیگار ردبول، سیگار ردبول. میخوای یه بسته از اینا بگیریم؟ نوشابه شیشه ای؟ نوشابه شیشه ای دوست داری؟ نه
واقعا نباید بگیریم. ولی کوکاکولا خونه داریم، یه بار خریده بودیم، هست هنوز. از این جینجر بیره کلا اینجا رو باید رد شی. اینجا آره یعنی واقعا پول باید رد شیم. نه گوشته نه من فلانه. رد کن از اینجا. ما خیلی داریم سعی میکنیم به این سمت بریم و داریم تمرین میکنیم براش. انواع و اقسام چیزایی که حتی نمیشناسین، مدل حالا مثلا بگیم سمبوسه با این داستانا، نودل، سوشی، نمیدونم میگو، پدتای، چقدر جالبه، چقدر این جذابه. چجوریه؟ پدرام میگه یه دونه از اینا بخریم؟ از چیه؟ نمیدونم چیه، دوستش پدتای؟ دارم ولی بیا نگاه کن. من همین درست میکنم که نمیخوام، اینو دوست دارم. اینا همه رو میگیریم. فقط دقت داره که یه چیزی که من میخوام و من میخوام. اون بالا هست، اون بالا چقدر جذابه. چجوری درست میشه؟ احتمالاً تو مایکروفری یا مثلا اینا اینجوریه که فقط میذاریش توی مایکروفر دیگه. واو چقدر جذاب بود. حالا چیزای دیگه، دامپلینگ خیلی هم میخورن. من یه بار خریدم خیلی خوب بود دامپلینگ. میذاری توی مثلا آب جوش یا با بخار آب قشنگ میپزه. پدرام چیز نمیخوای؟ از اینای میگو؟ نه من از اینا رو دوست ندارم. من میگم بریم اصلا. خیلی اوضاع داره خراب میشه. اوضاع داره خراب میشه. خیلی اوضاع داره بد میشه. خیلی توی استرالیا از این دامپلینگ ها میخورن روی نودل و این داستانا. اسپرایت داریم نگاه میکنیم. نظر راجع مانتندو چیه؟ بردایب نداره، دنیا 2 روزه، کم میخوریم. این بالا بازو از سر کار که اومدیم میذاریم توی مایکروفر و میل میکنیم که میشه $23. اینو نوشته چیکن استیک، من بهش میگم شنیسل، چون که گریل شده رو زغال خیلی جذابه. یعنی ما اینو با برنج میخوریم، با ساندویچ میخوریم و با سالادم میذاریم کنار سالادمون بریم سر کار و فوق‌العاده است. فوق‌العاده یعنی. باز پگاه سبزیجات دید از خودش خارج شد. چشیده شد توش. 2.5 کیلو سبزیجات استیفرای یعنی آماده خورد شده، شما فقط باید سرخشون کنید. نگاه کن $18. چقدر با کیفیت. اینو سیب زمینی آره با کره و روغن زیتون. من خواستم کره رو بگم، گفتم الان کره رو بگم تو دیگه نمیخوری. نمیدونم این همه چیز امشب تو فریزر چجوری باید جا بدیم. فردا باید بریم سر کار. نمیشه فردا نریم سر کار. تو هر روز هر ویدیویی میگیری میگی من فردای سرت که نیومدی. عیب نداره که نیومدی. کسایی که تو استرالیا ماست میخرن همیشه رو ماستا میبینن که آقا نوشته گریک استایل ماست، ناکنی نوشته گریک استایل. تنها ماستی که ما میخوریم. اوکی، ولی ماست اصلیه که خیلی به ما نزدیکه و بسیار خفنه اینه. این دوست شما یه بار بگیرید دیگه اونو نمیخورید. اونو بگیری؟ بله بگیر. قیمتش چنده؟ 15.99. بله. کلا ماست همه جورش خوبه. ماست خوبه. از دور دنیا من همینو میخورم. عاشق این پنیره. یه پنیر خامه‌ای صبح با تخم مرغ پخته. میگو میخواستم بگم چرا ندیدیم که احتمالاً ندیدیم هنوز. اینا چی هن؟ میوه های خشک اینجا و چقدر جذاب توت فرنگی. به به. خب ما برای ساندویچامون ما سالامی گرفتیم. پپرونی مزه هم میخورن هم خیلی میخوریم ساندویچشو. اونم به چرخون ورش سالامی پپرونی هم. اینا رو واسه پیتزا میگیریم. برای پیتزا هم خوبه، باهاش ساندویچ هم درست بسیار خفن میشه. بیکن هم دارن، خیلی بیکنای خوبی دارن. این چقدر پکیج خوبیه، خیلی عالیه. اینو خیلی دوست دارم. من میخوام این همو اگه اجازه بدی با یه هم دیگه جابجا کنی. نه میخوام این هم بگیرم. اون هم بگیر. 9.99 خیلی گرون نیست. هم کلا چیز گرونی نیست. جلوتر دوباره سوسیس داریم. انواع اقسام سوسیسا و این سمت این برم که خوراک قهوه بازا همه قهوه ها رو داره. میگم اگر بیاین کاسکو متوجه قیمت ها میشین. وقتی ازش مدام خرید کنید، یه بار میخرید، 2 بار، ما الان 2 ماه
یه چیزی انداخون تو اگه دقت کرده باشی. یه سوسیس کرنکسی دیگه اصیل، اینی که دنبالش میگشتی اینه. نگاه کن. خب این چیه؟ فرش فروت. نگاه هم نمی‌کنی دیگه. بگو. این سوسیس کرنکسی مقداری آسمونش میشه. این اصلی است که می‌خواستی. بله. پس اونو بذار بریم میذاریم سر جاش. باش. اگه پیداش کردم میذارم. یعنی تموم نمیشه حجم کار. اینجا هم ما صابونمون از اینا میخوریم. یه خورده سوسولیش کنیم. توستت نمیدونم همه چی. اینا رو میتونه قاطیش کنی. خب داره دیگه خودش. 11.99 هم هست. این 4 کیلوه، $8. هر 100 گرم این 80 سنته، هر 100 گرم این 18 سنته. 8 برابر این قیمتشه. هر جور سلام میدونی، ولی اینم خوشگل درست کرده. عکسش فتوشاپ کرده خوشگله. عکسش فتوشاپه. چیزایی که میخری عکسش با خودش فرق داره. اینجا هم دیگه چیزای خشک مشک دیگه مثل این پودرا و دیگه این پودر کاکائو، اوتمیلایی که صبونه میخورن با شیر و الان اینم جالبه. اینو خالی هم میشه خورد. اینو میتونی بگیری خالی هم میخورن. خوشمزه است. بگیرش به نظر من. اینو چرا؟ این ولی با تخمه و ایناست. اون قبلیه شاید به خب تخمه این اینه که میوزلیه. داریم. میدونی منظور من اینه که این یه چیز آماده است. خودش مقدار شکر داره. خوشمزه است. به عنوان میان وعده هم حتی میتونی بخوری. دوست داری بخرم. بگیر. اینو دوست داری اون کرنبریو. این توش تخمه از اینا. زرده چیه بله این وسط؟ این تخم مرغ زده روش مهم نیست. آها. این یکی با کرنبری و آلموند. اینو بیشتر دوست داری فکر کنم. درسته؟ ممکنم دوستم نداشته باشم. یه چیزی توش باشه که نخورم. مثلا کشمشه نمیدونم چیه. کشمش طور. آره من دوست دارم مخلوط خودمو درست کنم. بس همه این چیزایی که اینجا میبینید و من خودم میریزم توش. خودمون که درست میکنیم همه چیزو میریزیم. ولی این جالبه. کتو خیلی دیدیم رژیم کتو میگیرن. این چی هست؟ گرانولاه ولی نمیدونم چیه. گرفتیم دیگه ولش کن. ولی چه تنوعی داره. هیچ وقت با این آره دقت هیچ وقت انقدر تنوع. نه ما نیومده بودیم این خوشمزه است. قسمت. ماکادمیا داره، کرنبری و آناناس. خودم برات امشب هم چیزی درست میکنم. اینم نگاه کنید چه ترکیب سمی داره. همه چیزای اینو میخوری مفید. به عنوان تاپینگ سالاد. البته این اصلا این سالاد میره رو سالاد. اینم میتونی بگیری. بگیریم. چنده؟ 24 تا. به نظر چیز جالبی میاد. به نظر منم چیز جالبیه. چون رستش بریم بالا کردن. $2000. بریم. رستش کردن جالبه. خب کره بادوم زمینی. ما یه لیست نوشته بودیم. الان که کره بادوم زمینی رو دیدم یادم اومد که ما یه لیستی من فکر هم می‌کنم همه چی لیستمون رو خریدیم. داشتیم. اونو بردار. کره بادوم زمینی کرانچیه. آره کرانچی. دو مدل داره. یه دونه بغلیش آبی کمرنگه خیلی لهه. این یه خورده دونه‌های بادوم زمینی توش حس می‌کنی. و دوباره جلوتر خیلی از اینا دوست دارن با شیر میخورن بچه‌ها. دوباره خیلی از اینا مایلوها میخورن. این بر لباساشه. یک عالمه لباسای خوشگل. اینو $10 تخفیف زده. پدرام اینی که اون سری میخواستم بخرم و تخفیف زده. بخرش. خوشم میومد ازش. این اسبیه. روش اسب داره. این گلگلیه. گلای این شکلی مثل قالی میمونه. مثل فرش خونمونه. این هم این شکلی گل درشته. کدوم می‌خواستی بخری پس؟ اینو میخواستم بخرم. این روش اسب داره. خب خوشگله 29 بود الان شده 20. یه ست اینجوری خیلی هم جنسش خوبه. خیلی تو مدیوم میخوای ولی کامبودیاس. بستگی داره. اگه یکیش بازه باید ببینم که چقدر کوچیک یا بزرگه. من همیشه میام اینجا میگم نه لباس نمیخوام. لباس نمیخوام. ولی وقتی میبینم تخفیف خورده مثلا الان 24 تا این وریا. ولی مدیوم نداره. اینجا تخفیف آدمو اذیت میکنن. کاری میکنن آدم الکی خرید کنه. الان من دارم تو دامش میافتم. افتادم تو دام عاشقی. مطمئنی مدیوم نداشت؟ بذار من یه ذره بجولم. بجول. آقا از تجربه یه آدم آشپز بهتون بگی. بذار من اینوری بزنم. یه تجربه آدم آشپز بخواید به عنوان خود من دارم به شما معرفی میکنم. ادویه کاسکو. خشکبار کاسکو. یعنی ادویه داره از اون ور تا اون ته. هر ادویه‌ای که دلتون بخواد بهترین ادویه ممکنه داره با بهترین قیمت. زعفرون. شک نکنیم بهش. زعفرون اسپانیشه. 18.79 قیمتش خوبه. 1 گرم. بله 1 گرمه. جالبه. باید خوب باشه. زعفرون اسپانیایی. ما خیانت نمی‌کنیم به زعفرون ایران و داریم. هنوز از زعفرون ایران استفاده می‌کنیم. او می‌کشد ترولی را
چند تا از ایناست؟ خیلی 6 تاش $9. شما یه دونه شدی وولورس باید بخری $7. چیکنه. اشکال نداره. بیف میخوایم یا چیکن؟ فرق نداره. خیلی این آبای چیز عصاره گوشته. عصاره مرغ مثلا. اینم بغلیش هم بیفه. به نظر من یه دونه بیفش هم وردار. نه خوبه. بیفش هم خوبه؟ نه خوبه هم. دوباره آدم آشپز داره به شما میگه آقا این آب لیمو رو بخورین، آب لیموی ایتالیایی، پشماتون رو هوا من پول میکنین. واسه آب لیمو جای دیگه ریختم دور. حالا آب لیمو کجا میخورم؟ روی سالاد با روغن زیتون. آب لیمو همه جا خوبه. همه جا خوبه. مثلا اگه هوس هلو کرده باشیم، خیلی وقت هلو نخوردیم، کنسرو هلو 2 کیلو کنسرو هلو $15. یعنی اصلا واقعا جای بدیه. 3 تا سس پستو، سس پستون، زشتی. سس وای نگیریم پاستای پستون خب درست بگیر، کنیم. چرا نمیگیری؟ بگیر. دیگه رد دادم من، دیگه رد. اینو پاستاش هم میبندیم، هست؟ اونی که با نکردیم و برمیداریم. بله. کافیه نصف یه قوطی از اینو بریزین توی پاستاتون. کربونارایی به شما میده که رستوران نمیده، قشنگ کرمی آفرین. جذاب. این روغن کنجد هم اگه به فراید نودل و اینا علاقه دارین، نودل سرخ شده استایل آسیا جنوب شرقی دوست دارین، فوق العاده است. ما اصلا دیگه راه نمیره آجی. واقعا دیگه شورتمون هم باید بفروشیم پگاه. 2 ماهی نیومدیم خرید، هی همش میگیم فردا فردا فردا، بعد یه روزی هم هیچی نداشتیم تو خونه، گفتیم بذار یه روز بریم که بچه‌ها رو با خودمون ببریم. آووکادو اویل، روغن هسته برنج، روغن هسته انگور و همه گونه‌های روغن دیگه. کینوا داریم خونمون. کینوا فکر نمی‌کنم داشته باشیم. پسر کینوا ریخته بود تو برنجش. بله. بگیرم؟ میتونی بگیری. این برنج معروفه، این تمام ایرانیایی که میان استرالیا اگه رفتی خونشون برنجشون شبیه برنج ایرانیه، از کاسکو گرفتن. چند کیلو؟ قیمتش هم 20 کیلوه نه؟ 20 کیلو نیست، 5 کیلو اشتباه. کجاش نوشته؟ اینجا 5 کیلو. آها 5 کیلو $12. $13. خیلی برنج خوبیه، خیلی از کاسکو برنج. اگه هم روغن زیتون میخواین بدون شک 200 گرمیمون شک نکنین توش. روغن تحقیقات من هم میگن که توی شیشه نباید باشه، بعد توی اینا باشه. ما روغن زیتون و برنج گرفتیم و هنوز تموم نکردیم که بخوایم الان بخریم. این نصیحت رو از یه دوست آشپزی، یه آشپز از دوست آشپز شنیدی که آقا روغن کرمانشاهی، این کره روغن کرمانشاهی هم همینه دیگه، این کره‌ای که ذوب شده فوق العاده است. یعنی اینو بگیرین یه سر قاشق توی غذاهای مثل برنجای پلوهای رنگی بریزین، منو دعا میکنین برای سالیان دراز. قیمتش هم دوتاش $42. چی برمی‌داری همینجوری پشت سرم؟ من نخود درست میکنم، نخود پخته با از این سوپا میریزم توش، بهش یه قوام خوبی میده و عدسم البته میریزم. الان اینجا عدس پیدا نکردم. نخود پخته درست میکنم. اینم آب نخود. وقتی که بوشهر بودیم میرفتیم بهش میگفتن آب نخود، یه کاسه آب نخود باید تند فلفلی باشه. ماشاءالله به این ترولی. من دیگه با این ترولی دم صندوق نمیام. فرار کنیم باش. جا بدیم. ساعت چنده؟ نبنده، ما هنوز داریم واسه خودمون همینجوری راه میریم. نه نمیبنده، نگران نباش. اینجا رب گوجه ها رو میبینید، سسای تون. نمیخوای رب گوجه؟ سس سویا. رب گوجه نمیخوام، داریم. رب گوجه اون چیزاست که داریم. از این یه بار خریده بودیم، ترشی فلفلش خیلی خوشمزه بود. من میگم اینو بگیریم. کدومو؟ اینو. چی هست؟ از چیزای فلفلی خیلی فلفلی دوری کن. خوشمزه است. خیلی فلفلیه. میدونم چی میگی ولی نمیتونیم بخوریم. من معده‌م هم درد میگیره اصلا. آره معده‌ت هم درد میگیره. خیارشور رو اینجا رو بهتون پیشنهاد نمیدیم مگر اینکه خیارشور رو بگیرین، آبش رو عوض کنین، آب شور بریزین، چون خیارشورش ما اکثرش امتحان کردیم. ولی برای زیتون اینو به شدت پیشنهاد میکنیم. بهترین زیتونی که در تاریخ زندگیتون خواهید خورد. زیتون بگیرم. اینور تمام چیپسا، چیزای خوردنی، این عالیه، عالی ترین چیپسی که میتونید توی کاسکو پیدا کنید. تمام اینجور جنگولک پنگولک ها. چیپس میپس هم داریم ولی خیلی زیاد نمیخوریم، اصلا بیشتر غذا میخوریم و اینجور چیزا، ولی قیمتاش به شدت بهتره. این حجم یه دنیا چیپس $9.49. اینجوریه داستان، خیلی زیاده حجم کار. این چیپس باربیکیوه پدرام.
اسموکیه. عاشق این لیزم من. عاشق لیزم. بهترین بخریم چیپس تاریخه. خریدی؟ این بذار یکم شیرین ها چیپس این باربیکیو اینا شیرینه معمولا. مطمئنی؟ آره حواست باشه. نه نمیخوام اگه شیرین آره نمیخوام. مقدار شیرین میذارم. چیپس با طعم سوشی پدرام. فکر نکنم خوب شه. اینو میذاریم سر جاش به گفته همسرمون. و میریم جلوتر. خب اینجا این پسته $30 کلش همش با هم. این پسته پوست کنده شده $31.99. خیلی هم خوشمزه است. خود نمکی هم هست. این یه آجیل مخلوطه $27. انواع و اقسام آجیلا رو داره دیگه، همه چی. دوباره یه آجیل مخلوط دیگه هستین، همه چی رو داره. $27. دوباره جلوتر بادوم هندی داره $23. بادوم هندی بی نمک. جلوتر ماکادمیا داره. من عاشق ماکادمیا اینجا هم، خیلی خوشمزه است. $25. دوباره میای جلوتر ماکادمیا یه مدل دیگه شو داره $13. و همینجوری بادوم زمینی، تفت داده، غیر تفت داده. حجم کار بالاست، میخریم خیلی میمونه. این چیزه با نمک اسپایسیه. بادوم زمینی اسپایسی. پدرام بادوم زمینی اسپایسی نمیخوای؟ بادوم زمینی اسپایسی؟ میتونی هر چی امتحان کنی. اسپایسی هستی؟ خب چه خبر غذاش گرسنم بود؟ خب ما آجیلم دفعه قبل خریده بودیم. بریم اینو سبد با هم حساب کنیم. ببینیم قراره چقدر بشه. و بسیار جفتمون خسته ایم و گشنه. میشه حساب نکنیم بریم؟ کاش میشه در ما اینجا میکردن. اینجا یه سری وسایل چیزم داره. اونورم شامپو و خود مامپو تمیز کنی. بهداشتی شخصی، یعنی بهداشت آدمی، شامپو مامپو ایناست. خیلی هم قیمتاش خوبه. حجم کار دوباره یه شامپو اینجا میخری 3 سال دیگه تموم میشه. و ما دیگه بریم دم صندوق. چقدر غذا شلوغه. من فکر کنم یه سری از بیرون میان غذا میگیرن، یعنی اونقدری که آدمی تو هست دم غذاش بیشتر آدم وایساده. بر طبل جانانه بکوب، شیرین و مردانه بکوب، $1100 خیز و پرچم رو ببر. بر سر در خانه بکوب. $1100 خرید خونه کردیم. این کاسکا خوبه؟ خجالت نمیکشی؟ ولی چیزایی که خریدیم 3-4 ماهه. 3-4 ماهه در واقع، واقعا تا 3-4 ماهه. گوشت و مرغ و ماهیمون رو یه دل سیر خریدیم. شما فکر کنین که هر هفته اگه برین الدی، وولورس اینا $200 بدین، هفته $250 میشه هزینه فروشگاهی که میره. 1000 برابر چیزایی که ما توی یه ماه میخوریم. اومدیم دم صندوق، یهو ترولیمون زایید 2 تا شد. یه دونه بود یهو 2 تا شد. من این چیزام گوشم دم دست. این که خریدیم سالاد کار خوبی کردی. سالاد دریاییه، توش میگو و این داستانا داره. چقدرم خوشگله میگو. این فکر کنم آره همونه. پشت سرت بپا. خیلی گشنمه. چقدر برسیم خونه کار داریم. هیچ اشکالی نداره، همه چی منیجبل، عالی. ولی واقعا خیلی وقت بود. من فکر می‌کردم حداقل $2000 میشه. قبل از اسباب کشی خونمون گفتیم نه زیاد خرید نکنیم، می‌خوام جابجا شیم. بعد اومدیم خونه جدید ما گفتیم هیچ نداریم در اصلا 2 ماه تو یخچالمون چی نداریم. خونه جدید گفتیم بذار یه ذره جابجا شیم، همه چی بدونیم چی به کجاست چی کجا نیست. و الان وقت خرید بود و واقعا اگه تا 3-4 ماه دیگه خرید داشته باشیم، خرید کوچولو مثل شیر، مثل تخم مرغ، مثل سبزیجات، سالاد و ایناست. بزرگامون رو خریدیم و دممون گرم. بریم خونه ببینیم چه خبره. خب ما اومدیم خونه. خیلی بچه‌ها وقتی وسایل رو آوردیم تو خونه تا اینجا وسیله بود، تا اینجا کامل وسیله بود. حالا میریم سراغ بسته‌بندی مرغا و گوشتا و با توجه به نیازمون و چند تا میخوریم و اینا، کاری که همه میکنن بعد از خرید. البته اولش خوابیدیم، داشتیم میمردیم. یعنی وقتی صبح 6:30 صبح پدرام بیدار میشه، من 1 رو بعد پدرام بیدار میشم. اصلا چه معنی داره 1 رو بعد از من پا میشی؟ زن خوب زنی. 1 روبم 1 روبه. واقعا 1 روبم 1 روبه. مخصوصا تو خواب صبح پدرام بیدار میشه، صبحونه درست میکنه. 3 بذار من اینا رو میدم تو. درشی ببند. 4 دستکش پوشیدم برای در بستن مرغ. 6 تا خوبه. یه عالیه. بسته زیاد خوبه. 6 تا خوبه.
بیشتر از این نمیخوریم. این فیله رو ما یا سوخاری میکنیم یا روی سالاد میذاریم یا دیگه چی کار میکنیم؟ ما به زودی ایشالله قرار ترانزیشن کنیم به کانتینرهای پلاستیکی که خیلی بهتره تو فریزر. میخوای فارسی صحبت کنی؟ ترانزیشن کنیم به کانتینرها. ما به زودی میخوایم استفاده کنیم از ظروف پلاستیکی یک بار مصرف در فریزر. میدونی خیلی جا میگیرم به نظرم. درست خب رو هم میگی؟ دیگه قرار میگیرن و کمتر فکر کنم در آخر جا میگیرن. نه خیلی راحته. این دو تا دیگه هم بذارم. این کاری که انجام میدی قشنگ تا مدت ها بی نیازی از این درش باز میکنی چون من نمیخوام. درخواست سرش کثیف میشه. آره سرش کثیف میشه. الان کار حساس بعدی این که حالا آماده است. گوشتاست باید خورد شن. ریز ریز با نظم و ترتیب. یک جا نشسته. خیلی مرغ گوشت خریدیم این سری و خیلی خوبه. ما اصلا در فریزر رو باز میکردی هیچی توش نبود. چی میگفت؟ چی داره با چی میخوره؟ یه چیزی میگفتن. شپش با چی بندری میزنه؟ چی بود؟ بندریشو نمیدونم. رو پای میزنه؟ یه چیزی یه کسی با یه کسی داشت کارایی میکرد نمیدونم. تو فریزر. آره چون هیچی نبود. قشنگ من شبا میتونستم بیام بخوابم توش. ولی الان خوشبختانه حالا بازم ما جالبیم که آخرین کاری که تو خونه انجام دادیم فریزر بود. خیلی اول میرن سراغش چون واقعا تو جابجایی. چون یادتون باشه اصلا ما فریزرمون خالی کردیم، همه رو گذاشتیم تو فریزر کمپ. خب الان ما بریم سراغ گوشتا. مرغ تموم شد. نه بابا. خب گوشت ها رو بسپار به من. آفرین. همه چی رو بسپار به من عشق من. میخوای تخته رو از اون پایین بیاری؟ بله. وقتی که به مرغ دست میزنین یا هر چیز مرغی رو استفاده میکنید بعدش دیگه اون دستکش رو بندازین دور. این یادتون باشه چون مرغ خودش $160. باکتری زیاد داره مرغ، واسه همین. خب من اینا رو بذارم یخچی. من از همین الان ازت معذرت میخوام که این رو کثیف میشه. اب نداره. من خودم این رو قشنگ برای تمیز میکنم بعدش. ضد عفونی میخوام بکنم قشنگ بعدش. آره. اشکالی نداره. چون این از تخته‌های ما بزرگتره. من دارم از الان بهت میگم. این یه تخته دیگه هم بدم چون ماهی هم بعدش هست. نو پرابلم. و این سینی رو میدم که گوشت رو خورد کردی بریزه اینجا. فقط در نظر بگیر. من بچه‌ها واقعا یکی از اهدافم بود اینو بخرم. چرا اونوری میذاری؟ یکیش کافیه. دو تا بذار راحت تری دیگه. چون آخه از وسطش آبش میریزی بیرون. اب نداره. آب به هر حال میریزه چه از وسط چه از این ور اون ور. داشتم آره. عرض میکردم که من یکی از اهدافم بود که یه دونه از اینا بخرم، از این گوشتا بخرم. همیشه دوست داشتم ببینم چطوریه که به اهدافت رسیدی. که به اهدافم رسیدم. این گوشته میگم خیلی گوشت خفنیه. یعنی الان به شما هم نشون میدم که دنیا دست کیه. گوشت شق کردم داشتیم این وسط مثلا خدمت درس کنم. گوشت شخیه رو یه بار اشتباهی هم خریده بودیم دیگه. یه بار داشتیم توی طبقه ای بود مثلا فکر کن 12 بسته داشتیم توی طبقه ای بود من ندیدم دوباره رفتیم یه بسته دیگه خریدیم که اون بسته خودش 20 تا گوشت 20 تا بعد بسته. گوشت شخ کرده کاسکو 20 تا بسته 3 کیلو خورده ایه. واسه همین خیلی زیاده. این گوشت رو شما ببینید میگین آقا پدرام دمت گرم. مگه گوشت توئه که بعد از تو تعریف کنم؟ گوشت منو که ندیدن هنوز. تو گوشتت قشنگه. یا علی من کمک میخوام. چی کار میخوای بکنی؟ میخوام این کیسه‌شو ورداری و یه کاری بکنی. من اینجا گیر کردم. میدونم منم اینجا گیر کردم. ناکن کیسه‌شو میبینی؟ میبینی تخت‌ها فاصله میگیرم. من حرفم همین بود. اب نداره از بغلش هم خب در میاد فرقی نداره. اول آبشو خالی کن تو سینک بعد اونو بریز تو سطل آشغال. خونالوده. گوشت رو میبینین فقط مقدار چربی رو دارین. این گوشت رو شما به مرده بزنین زنده میشه. حالا چرا باید گوشت بزنی به مرده؟ مرده خوش گوشت داره.
اصلا شما هم همینجوری نسبت به گوشت. خب من میخوام اینو استیک های حدوداً 2 بنده. میشه خیلی کلوفتش نکنم. من استیک باید 2 بنده انگشتی باشه. میمونه خیلی وقتا من استیک خیلی زود سیر میکنه، یعنی آخه استیک سنگینه واقعا. خیلی سنگینه. خیلی پدرام استیک درست میکنه، من یه نصف بیشتر نمیتونم بخورم. به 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 به، جاتون خالی. کاش میتونستید تک تکتون مهمون خونه ما باشین به صرف استیک و پیتزا، به صرف استیک و شیرینی. گوشت رو ببین، اصلا عجیب. این گوشت با شما صحبت اصلا با چیزی نگم دیگه. ویدیو کال میکنه. ویدیو کال میکنه. I was sure that it'll be easier to clear you from my mind. Struggle with خب آقا من این گوشت رو تیکه تیکه کردم. اگه یادتون باشه اونجا 8 تیکه $60 بود، درست میگم؟ آره فکر کنم. یا 6 تیکه $60 بود. اینو می‌خوایم $160 و به ما 28 تیکه استیکی بسیار با کیفیت داد. پس بسیار خرید با صرفه‌ای بود. حالا بریم واسه بسته‌بندیش. گوشت بعدی که خریدیم همونجوری که تو ویدیو دیدین چه گوشتی بود؟ گوشت آبگوشتی و چنجه بود که گوشت گوسفندیه. گوشت چربتریه و واسه خورشت دیگه. 3 کیلو خورده گوشته و انشالله که هم موفق میشم درش بیارم. بله تو توری هم گذاشتن. ما فریزرمون رو بی همتا فرض کردیم. بیچاره نامتناهی، بیچاره بی اینجوری انتها. که دست از سرم بردارین. این گوشته همین جوری هم شما میتونید چیزش خام کنید، خام رستش بخور. کنید و خوشمزه میشه بسیار زیاد. چی الان؟ این مثلا رون گوسفند بدون استخون شده است. پس این گوساله بود، گاو بود. اون گاو بود، این گوسفنده. بله. چرا استیک این خوب میشه، استیک این خوب نمیشه؟ استیک اینم خوب میشه ولی تو دوست نداری. استیک همه جوره خوب میشه ولی چنجه این خوب نمیشه. چنجه این ناکن میبینی اصلا گوشتش چیز فرق داره، فانکشن گوشت فرق داره، میبینی؟ آره. واسه همین هر گوشتی جدا، هر نه استیک باید خود سفت باشه. اون باید آفرین خودش چویی باشه، این بعد اینجوری باشه. see pressure just before you break the bond. From the window, take a bad trip to the ground. میرسیم ماهی عزیز و گرامی. من همه این تختهای برشا رو شستم که مشکلی پیش نیاد. البته که مشکلی پیش نمی اومد فکر میکنم. ماهی عزیز و گرامی 3 کیلو 900 کیلوی $20 بوده، شده $78 مثلا همین طرفا. ماهی بسیار بزرگیه و مشکل ماهی اینه که آقا لزجه، یعنی ماهی شما عذاب بگیری تازه است. ماهی عذاب بگیری تازه است به قول خانم پگا. باید خیلی حواستون باشه که خودتون رو به کشتن ندیم موقع درست کردن ماهی. بقیه چیزا مهم نیست دستمزد نره. چون بره دیگه رفته. آره ماهیه وقتی میخواد ببریش خیلی کار سختیه. به ظاهر اینجوری میاد که میخرم خودم میبرم، ولی بخرم خودم ببرم ممکنه سخت تموم شه. ماهی الان توش هم بهتون نشون میدم، توش هم حدودا پاک شده است. من این آب توی کیسرم توی سینک خالی میکنم چون همه اینا رو ما با وایتکس ضد عفونی میکنیم، ولی چون تو سطل آشغال میخوایم بذاریم تو سطل آشغال بو نگیره. این داخل شکم ماهی هم تمیز عالی، فوق العاده، همه چی عالی. بریم برای خرد کردن ماهی گرامی. من اینو میچرخونم چون عادت دارم روش بهم باشه. ماهی عزیز رون تو به من کن، ممنونم. با هم صحبت میکنید. بله رابطه تنگاتنگی بینتون برقرار میشه. بله احساسی. خب ما چون که دوستان گرامی کله خور ماهی نیستیم، این پره رو جدا میکنیم و کله رو از پشت آبشوش
میریم واسه خودش. میدونم گوشت زیادیه برای از بین رفتن، ولی چی ریخت زمین. و از اینجا شروع میکنیم. فکر کنم شمالیای عزیز از جمله خودم به این میگن کالباسی بریدن. همینجوری قاچ قاچ عین استیک میبارم میرم تا آخر دیگه ماهی. شمالی‌ها نمیگن، همه میگن کالباسی میبری. کالباسی میبریم. پس میریم جلو ببینیم چه خبره. My crazy love circus was here at last. This is a romantic in a very funny way. خب این ماهی هم تیکه تیکه کردیم. حدوداً 20 اسلایس ماهی شد. و خب اون چیزی که ما توی کاسکو دیدیم اسلایس شده چقدر بود؟ یادم نیست ولی همین قیمت. همین $70 بود، ولی میشد 8 تا اسلایس مثلا. آره قیمتاش یکی بود ولی خب مقدار کمتر بود دیگه. یکم وقت بذارین میتونید کار هوشمندانه تری و انجام ما بدید. تو استرالیا ماهی غیر از این نمیخوریم، همیشه همین ماهیه. ببخشید. خب من فکر کنم ما دیگه بریم به ادامه کارام برسیم، وقت شما رو بیشتر از این نگیریم دیگه. فکر کنم اینجا هم دیر شده، بعد بریم بخوابیم برای فردا. خیلی امروز روز طولانی و پرکاری بود، خیلی زیاد، اینو میذارم وقتی یه بار مهمون اومد ولی بخوریم. لازم داریم. چرا؟ 3 تیکه ازشون. مهمون آخه سمن نمیخوریم که، مهمون براش خورشتی. حالا دیگه سمن اینجا یه غذای پیش پا افتاده که خود آدم هم درست میکنن، یعنی برای خودشون. آره میتونیم یه بار درست کنیم. شما بیاین خونه ما با هم دیگه مهمونی بگیریم بخوریم میشه. دو بعده بخوریم. اگه دو بعده بیشتر بخوریم. بله. مرسی که همراه ما بودین امشب، امروز تو این ولاگ خرید. ما دیگه داره اینجوری میشه که از صبح ویدیو میگیریم تا شب برای شما. آره. و خودمون با هم دیگه این سبک زندگی ماست. خیلیا مثلا شاید ترجیح میدن برن هفته یه بار $200 بدن، یا مثلا نمیدونم. ما تجربهمون خیلی آدمایی هستیم که تحلیل میکنیم، بررسی میکنیم، مقایسه میکنیم. به نظرمون این روش زندگی بسته نشد آخری. به صرفه بود، خوب بود و درست و بود. با کیفیت بود، جدا از هر درس های بصرفگی. زندگیمون رو در خدمت شما قرار میدیم. اگه شما چیزی بلدین به درد ما میخوره حتما شما بگید. تجربه از کاسکو دارین، از خرید ماهانه دارین، هر چیزی هست بنویسین با کلاً بقیه هم شیر کنیم. واقعا اینجوری نیست که فقط ما برای شما ویدیو بگیریم، ما از شما اینقدر داریم یاد میگیریم که خودتون شاید ندونید. همین، مراقب خودتون باشین. دوستتون تا داریم. ویدیو بعدی کامنت یادتون نره، لایک کنین، ویدیو رو هایپ کنید، ما رو حمایت کنین. ماچ به کلتون تا ویدیوی بعدی. بای.